بینندگان عزیز به کانال ظلم خوش آمدید. امیدوارم تا پایان این ویدئو همراه ما باشید. خب دیروز چه میلیون ها از اون ببین رفتم امروز هم یه مقدار غذا مادرم بوسکوی یه مقدار برنج آوردم که باید شنسی زهراخانه تا برندل استفاده کنم. شرایط زهرا در ساعتی و مسعود هم یه 2 روز مرخصی داره. ممنون. شرایطش چطوری؟ داره آتیش می‌کشه. آقا مسعود سلام. خوبی؟ سلامت. خوبی؟ حالت بهتره؟ آقا مسعود کدوم؟ برای 2 روز بیشتر این همون روز گفتم 3 روز تا 5 روز مرخصی باشه. دماش رو گفتم دیگه اشکال نداره. ده همون 3 روز تا 5 روز، یعنی تا 5 روز میتونه برسی. بعد خیلی اصغر یکم مریض بیالا دستی تولد آراد یارمش تا امشو برمش دکتر اینو سرم بزن آدش کمی سرما خوابی نترسم بیارمش تا امشو برمش استرم اینو بزن دا انشالله 30 روز تولد یارمش شده. روز آخر همچون بود آقا مسعود به خبره ده امیری نوم سراغت دیروز خراد شیرزیم رد حالا فعلا این نبیده ما یه خورده غذا داد مادرم درست شو بمو داخل خونه اگم انشالله تو میری هم نیام. میری هم فکر کنم نو نیست مسعود دیره نیانده تا ایسو ما بسراغ او روز خواهش کنم زنگ پیش زاف اینجا تا نشونیدم اینا درسی رو ولی نه شاید موقعی که میره نبود آقا مسعود هم را سرکار بیا ازیت بود. خبر کورم خیلی شدیدی با من دیشو مادر خواهی که این مریضه بی بردمش بیمارستان دیشو اموره بیام داخل بیمارستان هم با چیزی داخل پنجره معلوم بید ولی از قرم نام بیونه که فامیل المون رفتم
اگه اسقر خوبه فقط همین نگران درسش هم تا اولا خب باید تلاش کنیم کار مسعود حل کنیم تا همونه نه گوشیم در هر صورت باید تا اونه صبح حالا یا صبح یا 5 ساعت تا آراد یا گوشی یا باید مورو یا یه رو میرونش یا میرو حالا اشکال ناره مسعود هم بیرون بود گوشیش هم تش بود باز طوری نی باید کار کنیم مشکل جفتش حل کنیم حالا با جارون برد رفته و در نابی امروز هم یه خورده دیر اومدم که بریم تا شاچیش حالا اگه صبح خوش راضی بودی تا بریم تا شاچیش باید صحبت کنیم یه خورده دیر نه درد شد برو حالا از همان ساشم چه بود چه درد شد با که بیا و پشتش آشغال یارو داخل ایره فکر کنم داد امروز با آقا مسعود هم بگویم که زودتر بیره برنده میری زامون پیدا کرده نی بیره بشتی میخواد زنیه نه جاروزه ولی خیلی جارون نامسته حالا مسعود خروزه را دنبال کاری کرده من خیره نیستم ببینی های بلای سرتیاره با بره ها باید صحبت کنم راضی بویانه کار دوباره صدا شد گفتم زمانو بلای کرده خود صدا الان دوباره مشکلیت سنه میری مشکل اون سر من نگفتم با این باطل لاغت بده من نگفتم لحظه به تو چه ربطی داره و من ربط داره هیچ ربطی هم تو نداره ربط داره دی همین چی دونی نکو اساسش که نکو من تاریخ هرچی گم ده مسعود اول که ولش نکنه الان هم دوباره مهونه ایتنه باطل لاغت من دوباره مهونه ایتنه چه زورته دلم خواست و دیت یومی بس خان تلاقت بده بدن نیکنم با تلاقت بدن هر زبره بدین نیدمه اصلا تنه جوستن بای ما ها جوستن سیسی تنه جوستن الان مشکلیت نه کرتریمه خواستم بیاره من خواستم نگاره بمش من نویده خب من دیگفتی نویده و نویده خب نگاره خواهم بمش خب من نگاره بمش نوید من زفتی ویل کنه با من صحبت کن من دست نه چه خیلی نگاره بیش ها به دست خمه به دست چیه هرچه بو خوش حق انتخاب داره تو نی تاری سیچی تصمیم بعد یه تلاق نبده با تلاق زهرانه بده با تلاق تلاق زهرانه بده تو میخوای وردی رو کده نداره خواهم نکی اینم کنه زیدم بیا برا فینجا تنشون پلیسی دون دوباره اومی فینجا تنشون پلیسی دون من نشون پلیس به اصلا تو مایی سیچه وردی رو تو تبیت چی مایده من سیچه وردی کاری شخصت بیشتری شنمش براتونو وردی رو همی یه شدن نتری برا خدا شاده انا رفتی زنگ زنی ما پلیس برا مشکلیت نه الان فینجا تایسه من نیگو فیلمن تایسه با تلاق بده سیچه از غیره یا گوی بیو تلاق مسئول سیسه با تلاقش بسون باید بسونی
بعد با همین سرم ارتلاق ندیم با همین سرم هر جا رفتی آمدی همین سرم تایل خاردی تایل خاردی کنی بچه همین سرم که آوری کنم سیسی آوری کنی مسعود روز 3 روز در زندان آوری چه دام تلاق نه تلاق منی سیسی با تلاق ما بسون بعد بیا دالوی پیره و دینی ماره و بالی با بزی هر جا برای بزی برا بعدی برای گم برا اون رو ما یا تو علافتی نون تامه میرسی خود هی اینی که مسعود میره و تو رفتی داری دو تا برای چی ده نه باید کرد دقیقه ما باید خوش بود نه نیخوام وقتی من بدبخت چیزی میرم و بدبختی هزار تا بدبخت من خود بدبخت شد خود کردیته تو باسیش تصمیم بگیری من تو دایم آقای من آلی ایترام بزنم چه سینی کنی ایترام بزنم دادران سی پیریتی سوز بیا برای اون نزم اصام ببرم بده کردیته تو باسیش تصمیم بگیری ما با تصمیم بگیرم بیا برا من هرچه خواه ازدواج کنه بابت تو بگو این شاوبی همون سنو گره خواستم بیا برا مخدونو مشکل قلبی داری و دین به اونه بیا برا فینجا تایید ما دست پلیسی بفهمم مقصر خود نه ایخوام بدون خب و دستیه ای رو که به دست های برد زهران مقصر کن میخوام فیدمنت دارم نه خوام بشه بکر داری خوام چه بکر کردید زن داری زن داری باید نه هیچ باید نه محسودم بخواد رفته به کار گفته نالشی برفت سر کار و دین آراده آدرینا جای نالش برفت کار سرشش پاس کنی هم به خاطر تبی بخاطر دیدم ایشو که من به کار بیا ساختمون دامت ایتسن شوی کنی تو جز درد سری چی نوری ایتسن شوی کنی شوال چه موتور بیرا و فهم اینش چه دیش بس داره ما بیا برام من کردی ما بردی من میخوام چه باشه من میخوام چه بیا برا اصلا من میشکنه برده بیا برا چینا با اصلا تمیشم چیده نتری رابره تو تایم داری تو تایم پا من تقصیر کنی بیا برای گم فیلم تایید ما پلیس تا سی سالی نیسته برا بشو پلیس خبره بوسی برا بیا برا محسود آیت چی ما بگو بیا خب الان یه ایران کلبه زندگی کنه تو مشکلی داره آقا مسعود میاره همین زندگی یه لحظه گوش هرجا میگه مسعود 2 روز در زندان مسعود قرار نی و در بیست ثبات این کنه تا الان فکر کنی مسعود با دورت عروسی کنه تو خبر زندان چی خبر اصلا خب الان تو مدلانی خاطر لغش بسونه یه لحظه سلام کو تا الان فکر کنی مسعود مشکلی کم کرده مسعود هیچ مشکلی زهران کم نکرده اینطوری مسعود هیچ مشکلیش حل نکرده اینطوری اگه مسعود هیچی بهش حل نکرد هیچی نمیخوام حل کنم خب الان تای کیه؟ تای زهران نی 2 روز در زندان بحثت با کیه؟ زندان این شامتر خب من نیخوای مسعود بیاد دوره من همین کلبه بوی هیا من نیخوای مسعود بیاد دوره خب تلاش که به کوریه چند به اوکی تلاش کنه سی زهرا اتقاصا تلاش نکنی فقط یه چی حداقل تلاش کنه زندان به خاطر تبی بچه‌ش بردیدم نترس تو پیداد نی بو هیچ مسعود هیچ نپرسش کنی نه و دیوریش تا موقعی که یا و زندان و در یا گون مسعود یا حداقل تلاش کنه ابو زندان از خبره خب آفرین توی دمایی که من زندان بی اومد تای زهرا بگوی مسعود کنه نه خب پس چی واسه زندان آزای بیاد یا می دونی چه پایین پیجشی دارم اپراتور رفیش تو فقط همینطوری گوی خدا آقا اشکال ناره به کوریش به و زندان بیارش در من نیگوی خیلی دور تو بیش خود تلاش که به کوریش به زندان بیارش خب یا تلاش کنه باش اخ کرده تو سی چالی نیست
میرم تا این من ترجمه روشن نکنی با مسعود میرم سکه تکلیفت با مسعود روشن. مسعود 3 روز در قراره بره داخل زندان. اگر پیل داری به کاریش بی بیار شد. تو چه داشتی پبلیشی تا همه دارم بکردم آقای اپراتور بگو من نشی چلی رخ یا اصلا حالیش نیسته خیلی مسعود خوش اومد. یه زندگی که قسیم راستی ما و زور بریم آقای اپراتور 1000 تا این چی تا تلاق این زرانه زندگی چی دوباره سته طلاقش نیام مزاق دوباره صادری سه میخوان دوباره باشه بسیار سیسه واضحه که فشار بسیار من باید باشه بشه ما همین کاره که عجب همین سنه های یا هر الان از انجام یه آقایی بیاد مری تو چطور حاضر نی بو هیچ کاری کنی اوز مسعودم زران طلاق بود. تو من مسعود شهر نناسید که بیا شهر زران طلاق دام من نگو که بیا تیمو زندگی کنی هیچ کاری نی خی کنی اوز هم میخوای طلاقش به سیسه برم عجب نیبو ماشین هم یه چی باید بگوی خطه سنت به ما بیشتره دالو هم حسی مریض هم حسی نیبو هم دست بینه برا خالمو هم حسی نیبو این کار نکنه بیا میره بیا برا بیا برا یه پاش درد کن تنها یه دلیمو پاش کن بازی تر به ایره برای بیده جامونه پیدا کرده ممکنی مایره نبون بیای اذیتت کنم میخوایم بلانکو رو مریم میکاشی سده این چنده که تنه بیمان از یه نیچی ما خودم یه روز 2 روز برم دوباره زندان اگه به خاطر منم 2 روز برم زندان است ولی خب این کلبه خب من دلم نمیخواد برم ولی این کلبه نه جابجا کنه فانا بابا یه جایی یه جا پیدا کرده هر دفعه هی ولی که ممکنه صبح 3 تا دارم با خوش برم میره برم کولو من کولو ندارم یه 2 ماه 3 ماه همین آواره گردی حالا هم میتونه بگردی داریم پیدا بکنیم میلی لاغت دلیل بکنیم حالا رای یا نه را میری نه ولی دوباره برگرده انگار دوباره برگرده بیا خو دوباره برگرده برو داخل انگار دوباره برگرده بیا خو تو برو داخل تا ما خو موبایل صحبت کن برو داخل تا بیای ما خو اون حرف حسابش تو من میخوام بیا بگیرم بیا من میخوام بگو چه تو برادر برو شتا بچم نه اذیت میکنی خب من زندانم با برام زندان یه کاری کنم ایتاره برام ایتاره برام کار سی بده ایتاره میگی برام کار که من صادرش با این بود تا برام تو برام نیه مثل چه بهمه این نشون 30000 نیخوام اصلا من دلونی خواه کار خب من باید تو دلت بخوام ما باید دیدم برام میری برام برای زنگ زنم پلیس ما اول با ما خواستیم نگاره بسیم نه نخواست چرا اول خواستیم من گوله زنگ که باید آمش شد نگار 20 سال همون کشکی دوتر زندگی نگار خراب نکن ها؟ بله اصلا زندگی نگار رو سیچه خراب کن چون سیچه بلش که توش هم نیخواه میری با ما صحبت که چه کار زهرا داری آقا من نیخوای مشکل تا حل کنی زندگی نگار خراب نکن نگار 20 سال همون کشکی دوتره تو که یکی دیگه تو از من کوی مال مردم کل با مال مردم ایتونه بله همه اونه دوباره بری راه همون برای کنیم زندان این مردم خراب نکن ایسته که تاوی رفتی نمو ها برا زارا برا داخل برش بلانک ماسی بلانک زندگی میری هر بگاهی من اذیت کنی بلش که جابجا بوده ایره نمید جابجا بوده کمی قضا آقای پرافراودی خوشحاله بود حداقل تا روزی که بخواین تولد آراده بگیریم هم میره بون در جایی نیست بیاریم الیاس فخنان چه دیگه گوش نمیدی خیلی خوشحالش کنیم خصوصی نبایدش الیاس خاله علی اصغر کمی مریض بی سرما خوبی تمام رو نترسم به همشلا صبح یا پس هر موقع که تولد آراد بیارمش ولی با این وضعی که اسم میری نیل تولد هم بجرم
من دست میدیم. ای هر روز یا شلوغی نه نهایت از با یه مأمور هماهنگی کنی که خانم خبره تولد کار شاید خونه مادر بزرگ بگه را اجازه نه نمیدم. بابام چه میرو ازش میرم؟ اورنی بوی میرم ایران میریم دوباره دنبال که یه روزش نه. نه با پلیس هم آهنگی کنی که اگه خانم خواهی بیا مزاحمت ایجاد کنی فایده نداره. تو نه را برم نخواه بودم. مثلا سازان هم سازان نمازه. خاصیسی نبی چادره ای و دیمه شروع کنی. خواستم فشارم میری بیام. وسیله اصلا خبری لباس یک بسونم کیلوم نرسه که لباس بسونم لباس را خیلی کیلوم نه خب باشم ولی من نظرم بهشو یه وسیله یه چیزی خردنی سی بهتر صبح صبح باید برم دوباره زندان مردم هم میده باید چه مفاسی بین اولاغا این چادر یادگاری داشته بود در تا وقت که منم کارم خیلی بویم چند صادقه خیلی بیارم نیستی بس نکنی لا همه غذامو داغ شد غذای آقای پراتور زحمت چشی آوردی؟ نصف دارم حال پراتور دست دارم خواهش میری دوباره تو میری چه بحثه؟ تازه میره چند دقیقه نیم 10 ساعت دقیقه ربع ساعت قبلتون مثلا چیزی یه زن مریضه نه مشکل روانی داره 100% مریضه خیلی خیلی نمی‌دونه بیدار کنه حالا خونه آواره کرده به چه تمه تیسه ده خواهد شد بازم میده زنده یکی چطور؟ ها؟ نه یه چیه میدونه نه ممکنه استفاده کرده سنجابه چه بی؟ بیشتر در اومد سنجابه خوزن خونه رو داخل پا زرم رفت داخل پا نه یعنی گم که دوباره وست بس ایره میشی رو تو بشی تا خیلی سگون تا انجام ده نه تا من قضا داغم بیه حالا تولدش چه یه و شیرینی فروشی بگم چه که سفارش برسید تولد آراخ 29 ولی خب امروز تنده می تاون 27 می تا من صبح یا پسا تا معصود من نمیخواد سکنه کوش من کو وقتش ایشا راه تریم بیشتر منتصی نه من نی خبره تشا چی ستا فایده نامد وقتی چی فایده حالا شاید خود باید صحبت کنی بهتر راضی بود فاصله نکن بله شتا آقا آقا پراتور دست در نکنی ممنون خوش همین صاحب کار مو یه مقدار نهار رو بسیم دالت ما اپراتور زحمت میشه لا اشکال ناره اینا خیلی زیاده با هم بخورین الا اگه شو هم دوباره برگشت هم وسیله لیچ دورین داخل یخزال اگه خوصی تا بیارن سی شوند مصیبت فعلا بسیمه چه اینا بود دیوم فایده نه باز همون روز زنگ بزنیم پلیس و میرین برد اشتباه کرد همون روز گیر کردیمش داخل داشته بس اون روز راحت
تا زمانی که بخواستی ایرو بوی ترسی لاغا ایرو بیس الا هر وقت صاحب شما یا خوش صحبتی کردی اصلا راضی بگو طور زندگی کن. خب میری نیفهمی ما سیخشیم نیفهمیم مگه مثلا اگه برا زندان فشار خونه اینه داره حالش بدی نیفهم اصلا هیچ باید چند روز بره زندان تا بفهمی بگو میری خواه بخاطر خوش زندگی نگارن خراب خب اگه بخواستم به اسم زندان 1000 تا فیلم دارم چه زهران اذیت چه نیفهمی چی ما بخاطر خش اون کسی که ایطوره الان با حاضر نوشه مثلا زندگی نوشه خراب کنه به خاطر خاطری که مثلا او چیزی که خوشی خواد گفت به ما تا جایی که جا داره چون پیرزن و اینه تایی مراعات کنیم ولی خنگاه فاین ناره الا تا بازی ترم ویره بره میترسنی بلای اثرش بیا پاسخون نگاه رو با کش میاره تا اگه همینطوری ادامه پیدا کنه موقعی که تبرای نگارم با خشاره مطمئن من خب بعضی موقع لیره نیستم اگه کستنه او با خوش همون در غذا میزن پلیس تا بیان باش موقع گوشی نار آقای پراترم ایره او یاره بالاخره یه دیره خبر داره یا میره سیلی که نمونه کی مثلا هیچ که ایره نیسته یا زیر چه می اویل نیاری؟ Almost sağlıyor. Çesi mi? Enerji ha? زاده هستو زمین کشاورزی هستو Bunu سرزمینه چی؟ زمین شو یا با گوسنده شو یا آقای پراتور تنبیه با ایتون بیم بریزی یا آن کافتن باش Bunu دستم بشورم خیلی آب مسئله است نه خب دستم بشورم بچه نزدیچی آقای پراتور خیلی با همین زمین کشاورزی داره هست آدم هم مثل ای رو زندگی کنی تو نه یا این نبو یا چیده نبو بیام مزاحمت ایجاد کنی نه میان باید جگه یا همین کشاورزی دارن یا جای چینه محصول برای خورده این بیاره که مسعود برا زندان اگه تو دیده اون مسراغت بلای شایبون نره فنی خبره فشار چی؟ نه سیسی نی خبره مایبون نره رضایت نیم خب تو الان ما یه روز تولد آرادش ایر بیسی روز بعدش چی خبره زندان
یعنی خب پس آبری تا اول صبحش بریم تا زور وقت دارخش تحویل به من تا زور وقت ناری تا وقت داری تا ساعت 2. خب صبح اول بریم تشاچی میام تشاچی میخوام برم میرم التماسش کنم خواهشش نه کنم میخوام تمام حالا تا بریم تشاچی اول صبح قبل ایچی میگم تقریب میخوام برای بلش کن چی خوب یه مورو منه ایگیتسی شاید وقت رضایت داشت شاید وقت بگی تا کمتری کنم رضایت نیه ولی شاید چمش کنم هیچ کاری انجام نیه الان 300-400 میلیون بدهی حداقل 100 میشه با همه زندانی بیسیم خب مای بوتن بریم زندان تا چه دونی چند سال زندانی داری؟ آخره یه خیلی یه چی پیدا بود هیچ خیلی هم پیدا نی بود هر سال جشن گوریزان دارن چند نفر امید من همین جشن پید میشه بوده کاره کسی رو بوده هر سال آنها آگاز شد نه نه هرچی چیزی نیست میشه همیشه مکن هم چند تا آموزه آنگاه بودن همه شما مورد داشتن شاید بدهی که خیلیه نه حالا تا بریم تا ساعتی بریم تشاچی تشاچی خطر نه ما با آقای پراتری رو شام نره ما تو خودتون از چی خورد نگیریم باشه آقای پراتری رو چی خب بینندگان عزیز سپاسگزارم که ویدیوی ما را تا پایان تماشا کردید. لطفاً تماشاگر ویدیوهای بعدی ما هم باشید. خب ما ده مسعود باب را او بیاره من با ویس میگوتی زهرا که میریم اذیتش کنه تا برو بیا. خیلی هم خوب.